वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा با محمد علی کاظمی فرزند اسد کاظمی عقدتون خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ بله قبول میکنم. محمد علی کاظمی فرزند اسد کاظمی طبق شریعت اسلامی حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم حسنا فرزند تمیم خان با تمام حق و حقوقش به عقدتون در میاد. آیا شما قبول میکنید؟ بله قبول میکنم. خدایا خودت خوشبختشون کن، خودت کمکشون کن. خدایا شکره، خدایا شکره. الهی آمین. مبارک باشه پسرم، مبارکت باشه. زنده باشی دخترم. الان دیگه با خیال راحت میمیرم. چرا همچین حرفی رو میزنی دایی جون؟ باشه عزیزم دیگه این حرفو نمیزنم. حالا دهن دایی رو برا شیرین نمی کنی؟ من میرم الان شیرینی میخرم میارم. علی جان پسرم بهم یه قولی بده. خیلی مواظب دختر من باش. اجازه نده که هیچ وقت از چشمای قشنگش اشک بیاد. بهتون قول میدم. دخترم انشالله که همیشه خوشبخت باشی. خدا پشت و پناهت باشه. خوش باشی دخترم. حالا دیگه گریه نکن. از این به بعد خداوند بزرگ خوشبختی رو نصیب تو و همسرت میکنه. فقط خوشی هست و خوشحالی. خدایا هزار بار شکرت. گریه نکن دخترم. خدای بزرگ هزار بار شکر، هزار بار شکر. انی تو هنوز خوابی دختر؟ ساعتو دیدی شده 11. چیه مامان؟ چرا سر صبح بیدارم میکنی؟ الان برای تو صبحه؟ حالا کجا میرین؟ دنبال علی بگردم. یعنی چی؟ شما با علی حرف نزدی؟ نه خیر، تو که اصلا نگران نمیشی. تو این خونه هر اتفاقی هم بیفته. خب حالا کجا میرین؟ میرم بیمارستان. بیمارستان؟ چی شده؟ علی که خوبه؟ علی که چیزیش نشده. یکی به هم گفته که مثل که رفته تمنا رو ببینه. او خدای من، نکنه با تمنا حرف زده باشه. اینو منم نمیدونم والا. ولی مامان حالا چی کار کنیم؟ اگه علی شک کرده باشه چی؟
سلام آقا. علیک سلام. میتونم از تلفنتون استفاده کنم؟ بله بفرمایید. ممنونم. خب اینو وقتی این شماره کیه؟ الو عمه جان. علی تو کجایی پسرم؟ من نگرانت شدم. تموم شب نتونستم بخوابم. تو منو نگران کردی و ازت هیچ خبری هم نبود. تو الان کجایی؟ زود بهم بگو. من الان میام پیشت. عمه من کاملا حالم خوبه. نیازی نیست شما بیاین اینجا. من خودم زود میام خونه. اما علی گوش کن. من از تلفن بیمارستان حرف میزنم. شارژ گوشیم تموم شده بود. لطفا نگران نباشین. منم زود میام خونه. علی اما علی کجاست؟ فقط گفت که خونه میام. نمیدونم. این به این معنیه که چیزی نفهمیده. آره فکر کنم. آقای ریچارد حالشون چطوره؟ از قبل خیلی بهتره، اما چی میخواین بگین؟ ببینین هر گونه شوکی میتونه براش خطرناک باشه. من اصلا متوجه نشدم. ببینین علی آقا، حال ایشون به یه تار مو بنده. یه خوشحالی یا یه ناراحتی بزرگو نمیتونه تحمل کنه. باشه واسه همین خیلی باید احتیاط کنین. ممنون. علی تو واقعا فکر میکنی تصمیمی که گرفتی درسته؟ البته الان فکر کردن دیگه فایده ای نداره. اون خوشحالی که تو چهره دایی حسنا بود واقعا بزرگترین چیزه، چون جز نیکی و اتفاقای خوب هیچ چیزی باقی نمیمونه. اما اشک تمنا میتونه راحتت بذاره؟ شایدم نه، شایدم آره. ماجد تو امروز از دفتر مرخصی بگیری خیلی خوب میشه. چرا؟ امروز عیده یا عروسی؟ گاهی درست حرف بزنی بد نیست. دلیل مرخصی گرفتن تو میتونم بپرسم؟ بابا مامان بهت گفته بود که میخواد بره خونه عمه. تو هم اگه باهاش بری عمه خوشحال میشه. امروز خیلی حواست به فامیلای باباته. اما من میدونم شما مادر و پسر چرا رفتارتون رو عوض کردین. من هیچ جایی نمیرم.
ماجد لطفاً با خونسردی بشین فکر کن. این کجاش مشکل داره؟ تو به هم گفتی آبجی شایسته رو تو خونمون راه بده، منم گذاشتم. حالا که میگم پاشو بریم بهشون سر بزنیم، چرا تو با ما مخالفت میکنی؟ قبلا هم تو حرص و طمع داشتی و الانم حرص و طمع داری. از اولم من به خاطر این پسر بیکارت خیلی تحقیر شدم. دیگه بیشتر از این نمیخوام. من میرم سر کارم. اوه خدایا توبه. اگه اشتباه نکرده باشم پس تو همون دختری که تو بیمارستان عقد شده، نه؟ تو با کی عقد کردی حسنا؟ دارم میپرسم با کی عقد کردی حسنا؟ من به حسن عقد کردم. تو نه، تو با حسن عقد کردی؟ تمنا تو با من چطور این کارو کردی علی؟ ها؟ چرا منو اینجوری فریب دادی؟ بگو، من ولت نمی کنم علی، چرا این کارو کردی؟ چرا با من این کارو کردی؟ بهم بگو علی. اینقدر داد و بیداد نکنی، ببینی حالش بد شده. بابا دایی جون چشماتو باز کن. متاسفم نتونستم کاری کنم. نه بابا دایی جون، بابا جونم، بابا پاشو چشماتو باز کن بابا. پاشو عبدالمجید، بابا چشماتو پاشو عبدالمجید، بابا پاشو. مامان، من نمیفهمم چرا اینقدر منت بابا رو میکشی؟ پس تو میگی چی کار کنم؟ خب چه کاریه؟ من خودم تو رو میبرم خونه عمه شایسته. میدونم که تو منو میبری، ولی اگه پرسیدن چرا ماجد نیومد چی بهشون بگم؟ خب بگو رفته دفتر. آره درسته، اما به خاطر موضوع خواستگاریته. مامان تو هم خیلی خوبی ها، منو نصیحت میکنی و خودت. ببین اول برو دیدنشون، قضیه خواستگاری رو بعدن بگو، بابا هم راضی میشه. آفرین بیلو، خیلی حرف عاقلانه و درستی زدی پسر. خب پس یه کاری کن، زود برو حاضر شو. ای بابا مگه نمیبینی حاضر نشستم؟ این گوشواره رو ببین. وای چقدر خوشگل شدی. مامان باور کن تقدیر پسرت داره عوض میشه، فقط خدا کنه اون مینا هم منو قبولم کنه. مطمئن باش دامادت میکنم، بزن قدش. ببینم پلو مرغ و خورشت قیمه رو درست کردی یا نه؟ شما نگران نباشید، همونجور که آقا علی دوست دارن با میلشون درست کردم خانم. آفرین خوبه. دیگه چیزی نمونده که دسر. آره یه کاری کن دسر رو فرنی درست کن. علی فرنی خیلی دوست داره. یادته که چجوری باید درستش کنیم اگه نه؟ آره شما اصلا نگران نباشید. به به چه خبره مامان؟ امشب مهمون داریم؟ علی داره میاد، مجبوریم مهمونی را بندازیم. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ با این مهر و محبتتون هر کسی میتونه احمق بشه. من هر کاری میکنم به خاطر تو میکنم. اوه که اینطور؟ به خاطر من یا به خاطر خودتون؟
خیلی خوب، به خاطر هر دو. حالا خوشحال شدی؟ حالا علی کجا مونده؟ دیر نکرده؟ منم از همین نگرانم. حالا که تمنا رو هم دیده، خدا میدونه چه واکنشی نشون بده. خب مامان، من خیلی گرسنم شده. من دیگه میرم غذا بخورم. ای بابا چت شده اینی؟ فقط 10-15 دقیقه دیگه صبر کن دیگه. یه خورده منتظر باش، اینجوری بد میشه. الان علی میاد، همه با هم دیگه غذا میخوریم. این خریدن ناز و ادا برای شماست، نه برای من. من از این کارا بلد نیستم. اینی 10-15 دقیقه، فقط 15 دقیقه. اینی چت شده آخه؟ این دختره داره کنترلش از دستم میره. اوف. علی هم نمیدونم کجا مونده. خیلی دیر شد دیگه. امیدوارم همه چی خوب باشه. شما آدرس خونه مینا رو میدونین؟ میشه منو ببرین اونجا؟ شما شاید نشنیدین که اون بهتون چی گفت و رفت. برام فرقی نمیکنه اون بهم چی میگه. اون داییم بود. من برای آخرین بار میخوام ببینمش. اون برام مثل یه پدر بود و بزرگم کرد. من تو این دنیا جز اون کسی رو نداشتم. لطفاً منو ببرید پیشش. باشه، بهتر اول بریم خونه تا ببینیم چی میشه. خونه؟ آره، اونجا برین لباستون عوض کنین، بعد من میبرمتون. اما ببین، منم 2 روز خانواده‌مو ندیدم. 2 روز من همراهتم و گوشیمم خاموشه. من بهتون گفتم بعدش حتما شما رو میبرم خونه یه مینا. ببین دیر شده ولی علی هنوز نیومده. بسته دیگه مامان، بچه که نیست. کجا میخواد بره؟ این چه حرفیه میزنی اینی؟ من قیمشم، بزرگشم. هرچی نباشه اون مسئولیت. علی، علی، تو کجا رفته بودی آخه؟ ما خیلی برات نگران بودیم. من خوشحالم که تو صحیح و سالم جلوم وایسادی. این حسنا، تو شرکت رفته بودی؟ اما من همین چند لحظه پیش با مدیر حرف زدم. اون بهم گفت که تو اصلا شرکت نرفتی. پس این من و حسنا با هم ازدواج کردیم. زود باش بیلو، حاضر شو دیگه. بریم مامان. اینو خوب ببندش. ماجه چی شد انقدر زود اومدی؟ ای بابا دوباره نقشمون خراب شد. اون داداش عبدالمجید فوت کرد. خدا مرگم بده. کی بهت گفت؟ حسنا گفت. پیرمرد احمق، الان باید میمرد. تو چی گفتی؟ نه بابا، من که چیزی نگفتم. ببینم نگفتی کی بهت گفت؟ اون آبجی شایسته به هم زنگ زده بود. باید بریم خونه‌شون. خونه اونه؟ اما شوهر خواهر که؟ حالا همینطور سوال جواب میکنی یا راه میافتی؟ بریم. تو راه همه چی رو بهت میگم. ماشینو آوردم دم در خونه است. بیا بریم. بریم پسر. لعنت بهش. شوخی بدی بود. خیلی شوخی بدی بود علی. اما شوخی نبود، کاملا واقعیت داشت. چی؟ تو اصلا میدونی که داری چی میگی؟ خدای من علی،
اول اینکه تو روز عروسیت بدون گفتن به کسی غیب شدی و رفتی. تو میتونی حدس بزنی چقدر جلوی مردم شرمندم کردی؟ و الان امروز تو این دختر رو با خودت آوردی و میگی باهاش ازدواج کردم. آره؟ اصلا تو زندگیت ما ذره‌ای برات مهم هستیم یا نه؟ تموم شده رفت. تو اگه میخواستی با این دختر ازدواج کنی پس چه نیازی بود اون نمایش رو راه بندازی آخه؟ حسنا تو برو بالا. دست چپ اولین اتاق منه. اما آقا حسنا لطفاً همین الان. امه من مجبور شدم این کارو بکنم. نمیخواستم با حسنا ازدواج بکنم و نه اینکه عمدن غیب شده بودم. چطور این داستان الکی تو باور کنم آخه؟ ها؟ چطور قبول کنم هر چی تو میگی واقعیتی؟ همه جا من دارم به شما واقعیت رو میگم و شما باید از من حمایت بکنید. الان و بیشتر از همیشه. ببین چی کار کرد آخه این؟ علی چطور تونستی این کارو کنی؟ چطور تونستی؟ ای خدا. نه بابا چشتو باز کن. بابا چشتو باز کن بابا. آبجی شایسته. وای آبجی شایسته. آبجی شایسته. آبجی قشنگه. آبجی شایسته این که سالم بود. الهی بمیرم برای دلت آبجی شایسته. وای مینا من دلم برای طفلی میسوزه. اول قضیه عروسیش الان باباش کس داریم. آبجی بسا بهتون راستشو بگم مقصر این داستانهای حسنای لعنتیه. من اون روز نگران شدم حسنا رو با اون پسر اسمش چی بود؟ علی. اونو با علی دیدم آبجی. خدا به صبر بده آبجی. من چی بگم؟ گفتم دختر یتیمه برای پسرم بیلو بگیرمش. من از کجا میدونستم که دقیقا شب عقد با علی فرار میکنه؟ دیگه این خیلی سخت بود. این غم و شوهرخواهر نتونست تحمل کنه. ما رو ول کرد و رفت. چقدر انسان آرومی بود. از دهنش کلمه بیرون نمیومد.
آبجی خدا صبرت بده. آبجی جونم خدا خیلی بهت صبر بده. دلم میسوزه آبجی. چی بگم؟ ای داده بیداد، ای خدا کمک بکنه. آبجی خدا بهت صبر بده عزیز دلم. آبجی شایسته، مینا دخترم قربونت برم عزیزم. صاحب دشمن خانواده شما سر خانواده ما. این بینو رو ببین. بدون پدر بودی عزیزم، بدون پدر بودی. خدا بهت صبر بده آبجی. خیلی آدم خوبی بود آبجی، خیلی آدم خوبی بود. دایی جون، تو که هنوز اینجایی؟ برو دوش بگیر، منم میگم برات صبونه بیاره. من نمیتونم چیزی بخورم. ولی از دیشب هیچی نخوردی. شما متوجه نیستین؟ من الان باید خونه مینا باشم. من فکر نمی کنم اونجا رفتنتون درست باشه. چرا نمیفهمین؟ منظورم اینه که لطفا منو ببرین اونجا. چه اشتباه باشه چه درستی مشکل منه. شما لطفا منو ببرید. اگه هم منو نمیبرین با راننده بفرستین لطفا. ببین بردن تو اونجا برای من هیچ مشکلی نداره. دوشتو بگی، لباست عوض کن، منم میبرمت. خدایا ای بابا، هنوزم اینجایی که؟ شما چرا متوجه نیستین؟ رفتنم اونجا خیلی مهمه. اگه نمیخواین منو ببرید به من گوش کن، نیازی نیست نمایش را بندازی. اینجا خونه منه. ما اول صبحونه میخوریم چون من باید به خانوادم جواب پس بدم. تو هم بهم اعتماد کن، من تا نیم ساعت دیگه میبرمت اونجا. حالا برو لباست عوض کن. حالا چی کار میکنین مامان؟ با شما هم که همون شد. از آسمون افتادین و خوردین زمین. خفه شو، فقط دهنتو ببندنی. اینجوری سر من داد نزنین. جلوی اون علی عزیزتون زبونتون بند میاد نه؟ در ضمن این دختره کی هست که علی رفته باش عقد کرده؟ من این علیو درک نمی کنم. ادعای عشق واسه یکی میکنه و با یکی دیگه ازدواج میکنه. فکر کنم برادرزادتون به خودتون رفته. بیشتر از این نمیتونم تحمل کنم. خفه شو، خفه شو، دهنتو ببند. بس دیگه، کافیه، کافی. برو از اینجا، دارم بهت میگم از اینجا برو. دارم میرم، ولی یه حرفمو خوب به یاد داشته باشین. شما علیو فریب دادین و فریبم دوباره چرخ میخوره و به خودتون برمیگرده.
این کارا یعنی چی علی؟ تو با اون دختر ازدواج کردی و حتی به همون نگفتی. خب چرا واضح نمیگی که دیگه به همون نیازی نداری؟ ببینم جان، من عمدن این کارو نکردم. من مجبور بودم. مجبور شدی؟ بگو چه اجباری بود که با اون دختر ازدواج کردی؟ میدونی که حتی یه خدمتکارم بخوام بگیرم باید خانواده‌شو بشناسم کامل. تو اون دختر غریبه رو از دستش گرفتی و خونه آوردی. همه لطفاً. شما میدونین من این 2 روز چجوری گذروندم؟ اول منو پلیس بازداشت کرد. گفتی پلیس؟ بله، پلیس. یکی تو ماشینم مواد گذاشته بود. حسنا هم با من بود. پلیسا یه شب ما رو توی کلانتری نگه داشتن و فرداش آزاد کردن. یکی برای من پاپوش بزرگی درست کرده بود. اما تا وقتی من اونو پیدا نکردم اینجوری آروم نمیمونم. علی، اگه این همه بلا سرت اومده بود و به ما خبر میدادی، به من میگفتی، من بهت کمک میکردم پسرم. من مراقب همه چی بودم. اما بازم معقول نیست که با اون دختر ازدواج کرده باشی. چطور عاقلانه نیست؟ وقتی من تنها بودم حسنا کنارم بود. وقتی اونم بهم نیاز داشت پس من باید اونو تنها میذاشتم؟ اما اینم ممکنه که همه اینا زیر سر همون دختر باشه. به خاطر ازدواج با تو. اما هرچی باشه علی، به خاطر یه لطفاً نمیتونم بذارم آبروی همه خانواده‌مون رو ببری پسرم. همچین چیزی نیست. دایی حسنا که تنها تکیه‌گاهش تو این دنیا بود الان زنده نیست. این عقد آخرین خواسته اونه. کافیه علی، کافیه. اینجا روزانه 1000 نفر میمیرن و اون وقت تو زندگی تو فدای احساسات انسانیت میکنی؟ ما داریم میریم تشییع جنازه دایی حسنا. شما میای؟ معذرت میخوام. من امروز 2 جلسه مهم دارم و باید بهش برسم. شماها خودتون بریم. باشه. بریم. وای بیلو، بیا اینجا. داری چی کار میکنی؟ مگه چی کار میکنم ماما؟ داشتم این خونه بزرگ رو نگاه میکردم. الان وقت دید زدن نیست. کمر همتو ببند و کار کن. جلوی چشم عمش های 3 اینور و اونور برو تا اون باورش بشه که هم دردی بهتر است و پیدا نمیشه. پس مینا چی؟ مینا؟ اونم بهش میرسی. الان نه وقتشه نه زمانشه. اونم شایستت که هست. پله های رسیدن به مینا اونه. فهمیدی پسرم؟ باشه ماما، من فهمیدم. تو نگران نباش. بیا این پول بگیر. این پول دیگه واسه چیه؟ هزینه غذای روز اولو که فامیلا میدن. اما پسرم تو تلاش کن هم پول ندیم هم کارمون پیش بره. درسته ماما، تو نگران نباش. حالا تو با گریه و زاری برو اونجا. برو. من درکت میکنم که از حرفای عمه ناراحت شده باشی. ایشون درست میگفتن. نه، اون درست نمیگفت. حرفای اون حتما اذیتت کرده. آقا، این نگران من بودن رو تموم کنید. این زندگی به من خیلی چیزا یاد داده. اون درسی که رفتار آدمو بهت یاد میده نه تو زندگی کسی بهت میگه، نه تو صفحه کتابی نوشته میشه. آره، حق باته. ورق زندگی که برمیگرده اینو هیچکی نمیتونه. اما
یه حرفی از من بشنو. ما شریک آرامش که نه، ولی شریک درد همدیگه شدیم. بسته دخترم، بسته دیگه. آی خانوم کجا؟ वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा